الان نمیشه دست نکنه دست مدينة الأرض تشنقة أبرم بس هاي كلش قاعد شيء داخل عادة وين؟ زبالة قشنج زنزو؟ ليش؟ خيال طعم برم باتوس بات قشنج هنبوزك ما عمره مدرسة فأنت عنا شبره لعنة ملي خب بیاین بریم شما بیاین حس وقت کنش که بخواه تالو Estava ainda a jardim. Ramadan? Jardim, sei. ساعت ترتبية واستمر Show the volume music.
Yine bu burada. Aferin yakıyor. Sempre mordiamo il cliente, deixa lasca. Deixa lasca, então, viu? Estão para do chão, não vieram? Estão para do chão, não vieram? Bien, ça prend bien. Bien. Fais ça, jambon, vous prenez bien. Bien, ça vous faites la bien, ça vous faites la bien. من دیرچه الان من ساده دادگاهی دارم حتما باید برم داخل دادگاه الان وکیلم منتظرمه الان منتظرم فاطمه بیاد تبتل و بچسی تبره باید تماس هم به اید بجوام چه به اید بیا برم داخل دادگاه ستایش بیم اسلام بیم الو وید خوبی؟ سلامتی ممنون سلامت وید ایگان کرنی؟ وید ایگان ما روی دادگاهی دارم حتما باید برم چون چه یه مدرسه حتما برنشون دادگاه برم با چی ایتا یارو بیایی منه بوی داخل دادگاه باید برم خبرم داری اردوگاه اما عجله دارم اینطوری خب مشکلی نداره باشه من الان یام تمام نیله زاده باشه خدا حسین ستایش آرزوره شما مواظب بود الان فاطمه یا ما میرسیم تمام رو دادگاهی دارم برم داخل دادگاه بخواب عزیزم برای بازی کنی برای من ستون سی برای بازی کنی سلام فاطمه اومی فاطمه انت عندك انترنت خوبی؟
چند تا لیتان داری؟ همین چند تا داشت واسانه آفر دیگه امور دادگاه دارم یه 20 دقیقه بعد من داخل دادگاه الان مواظب دستیار بود تماسم با وی گرفتم وی دنگم ازده دارم حتی زیتر بیا داخل زاده از رو بارم هلا تن باسط عوض کن کشی وستم ساعتم رسیدیم امارت کنم بیا چه کرده؟ درست میخوابم دادگاه باید دفتی ملک الان در بیت منتصره دوم خانم اپراتور همون مدرک چی پیشت تعده برمش داخل آرامتین خانم من هم روز مدرک آماده کردم الان هم پیشم فرست دست در نکنه خانم اپراتور دست در نکنه خواهش میکنیم خب باشه خانم اپراتور دست در نکنه بعد زیده دونمش خب فاطمه اینه مدرک خانم اپراتور همو الان فقط باوی دلم منتظره این مدرسه چند برو و تیمشون دادگاه برو شاید بهتر بود باید دادگاه نخ مستادره بود الان تا مواظب بود تا برم ها اپراتور تا مواظب شو بود حتما باوی دلم داخل دادگاه فاطمه تا مواظب بود چیش کنی های داخل ستاشا چی میگن چی آرزو الان نرفتم خیلی سپیدی داشت این اسمی
سینی رو بیا حسین سینی رو بیا تا بشون میخنده ریان بیا تا دستورات چه تمشون رو موضوع تو بیا بری بیا استام برای برای بشین ریان تماس برام میخنید را آرز دست رو تو برش بیا تامتام نه ای تامتام نه بیا تامتام ستاش بیا تامتام تامتام این یا سام بیا سام سام نه دست باش برای بشین تا برام سی تو برای باش سنج کنه و بونه چی ریان برای بشین تماس برام خطره برای بشین تا برام برای خوره؟ برو خبیو برو چند تا سیب زمینی بی پیاز سرش چون برو خبیو خوش میزه یا نه؟
Egal, mühendislik basitçe. ايش نقطة هيك حمراء داخل دارجة نفهم السر رسيزة هاي باسة چه هو باش باش هيك حمراء داخل دارجة صغيرة رفته بسم الله الرحمن موقع مهندسان داخل دارگاه نونگارگوهی با چی داشت؟ سوسی هم زینب بیره بده زینب هم خونه نیست و دایده نور کوره زینب هم از خونه ره دنون خواست باید کورو خونه آمین نوم خد آمین چند او بیان کنم آمین شد چند او بیان کنم پای گونه سرتینه چرا خوشتون؟ ما سر الان خشک و بینیم تا چند کنیم باش آمین خردی؟ باش داخل آشپزخونه باش تابیم شد من بیرون تا کسی خونه نیستم آقای مهندس رفته داخل دارگاه مهندس رفت داخل دارگاه زینب هم خونه رو بده نه خواست رو کنید همراه داخل شهر من زنگ زدم آرمان گم صدیقه گینا داره هوا هم ابری برف میزنه نه خورده سیب زمینی و یه زفت چشم داخل خونه بی دامشو آرمان گفتم برچو 300 دقیقه گینا داره ای برف رمانه چی لازم داره بورسیش شاید هم صدیقه روزی برگرده ما چی ما کنیم زن تنها مکو بهتر چی که ما چشم کنم بینی فردا یا که ما چی میکنم ما درد میخوره بیرون تا آقای مهندسان نیرونه و زینب چه ببین نام نیل بیرن خرایف شد زنزرم آرمان اومده بیرون را من اتطور حالش خوبه وسایل هم باسیش گربش اما این خونه نمیم دستکاری بچه شما شد تمیز کنم آقای مهندس بیا بگیرد چنه دیدم چستی خوبیم تمیز کنم بس بیا نبوده شیشه دفت نامتاره میدونم که تا ابد صدیقه و کن نیمونه یه روزی اجرده ولی زینب ای کارش پشیمونی بود شاید یه روزی اجرده که من چی ما کنه صدیقه خواهر مهندسه
مهندس همیشه میتونه میکش شاید یه روزی پشیمونه ورزه بیارش خارشه Sonuçlardan belki bu arada. Yine selam Stephen ve onu yarmıyor. Ama tavan şakası gitseydi. Ama yemek ve beden seçsen olur gitsin. Hala ayrım olmaz. Dişi droski ne? Zaraz چی؟ باتاسی صحبت چیه نجی؟ آجه صحبت چرده هلا یومیل من دنبال ما
خواهره دام بامبر و بینه هم برادرم مش بخاطر سعیده. سعید و شو بینه بار رو صدیقه بین همچه تا الان اومه دنبال بود گفتم رنده برادر های زنده خوبی شروع کنم نتو همچه آره کودی آونم نتو بری بچه پشیمونم چه بخواب پشین ردبای مدینه دوای چرگم خرید بمون یارو زنده خوبی سازون سیفان ما دارون سید بارون برف و یالا یالا سلام خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ اما رسیده دارم بجای یکی ذره آدم گو باشو سیسو بیخه یعنی چسی نومه تو بول تمام؟ نه هنوز اشتنه باره برف می سرما هم تجربه که اون سوی دوم یوری خیلی سخته با خواهد صحبت که با برادرم خب توانایی نه چون بخوام برام که مچت کنم آبون مست داخل روستا خونه ایسی نه دست درنک نمیشه تازه چی ترین هم زرا جای سی که مچ میشنن دست درنک تازه چی ترین هم زرا که مچت کنی وقت چه بخیم که مچت کنی باید داخل روستا یا زایفنایی نه روریم راستی آخیست من دست درنک نمیشه بچم نه تابره داخل سرده هوا دست درنک جای آتشی درست جردن جا داخل دست درنک بخشی هر آن زرات چی کنه به سیلش خوبه؟ بد نیست اینجا رام با تازی صحبت چردم رام با تازی صحبت کنم تازی هم قبول شده تا با سی صحبت کنه الان تمام نیست دستش در میکنه تا بازن این خوناده شیرین هم نزیشتن هم یه خوناده هم دومنه بلتیشو شاید مکان اونو بهتری جایی باشه بنا باشه بازم باید صحبتی کنم دیرم باشه ممنون دست درنک لازم داشتی هم بگو بگم سیز فرام نه فعلا چیزی لازم نه اگر لازم داشتم حتما خبرت کنم بخشی
ممنون، دست در نکنه. مکان دستش در نکنه. من با همه دست نیاز داشتم. دستش در نکنه. واقعا دستش در نکنه و این احتیاط داشتم نیکو. واقعا از زرا برادرش نمیرم چی چه بیرم قلبه چه میرم. آقای خود دست ارشته دستش در نکنه. تمام اشترایت درام زودرانی که ناست زرا قلبه فیش منه. دستش در نکنه. نویسان زرا آرام خوبی. برادرش میستر وامو خاطر مو دستش کنید. من زبرانی کناسش زرا کاش هم باید سهی صحبت کنید با تازی باید سهی صحبت کنید. سوی درست کنم. کاپچه دنیایی رو این وزن برادری دارم دیر شناخته بند هیچ نیچه هم سیناره می بود. اونم بیرون یه خورده بشتی دارم این شرایط دارم تاوار شکستی پدر با قوی بود رو پای خون وایستم. واقعا زهرا و برادرش نمیگم چی به فکر میگی. واقعا آرما دستش در نکنه. سؤال خوبیه.
سختی ها. بالا بهتره. هوای واقعا جز زام خوبی از سردی میترسم زنده دستش در نکنه آرمان خیلی به احتیاط داشتم این بچه زابیان میکنم Co fece c'era un suo video. Sperate vincitori. Stai a strofi avendo forse. Amor, tu mi prende io. Sto sentendo. اینو مطمئن بود نیست
آخر ببرن دندور شرایط سختی ها هوای زیر مریض ها بیرون کاش دیده از این خراب شده راحتی ها بیرون جزیره باید تازی صحبت کرده بوده بالا بیومردان بالا این کاری کرده بود ما فکر نکنم دستش در نکنم زهرا ندا براده شد فکر نکنم ایستر ما رو بترم تحول کنم باید برای زایده این شرایط چقدر او هم بر داخل باید برای زایده میتر میرم این شرایط ما حتما باید زایده رفتم بی تا داخل شهر بگه برای سونجرافی نیازی بجرش اما نترسم دیگه سونجرافی ما انجام برم آزینا آزینا چه؟ سلام سلام زینب خوبی؟ استوا بیرون یخ کردم میره آقای برفی رفتم داخل شهر به همه جا بسته ده من از نوبت ورش نراد زینب یعنی سونجرافی نراد نوبت نراشتی؟ چه رفتی؟ نه ده وقت دادی و بیبی تعطیل شده من برگشتم کم صبح ایسان گفتم رفت من اول رفتم بیرون تک پزشکم این ماما بعد رفتم داخل شهر دادی رو بیده یه سونجرافی میخواست انجام رو به انجامش نه برگشته بود شاید که میتخبر من سم صبح زیزره هم داخل دارگاه بنا رسیده با چی دارگاه داشته؟ نه دست جایانه رفت اما دیر رسیدم وقت نبید برم داخل سونجرافی چون چیره وقتم تلفن زینب بیایی دست کار کن زینب یه زوب چشم داخل دکور بی مال چی بره؟ چیزه؟ یه زوب داخل کمود بیره چشم باید خورده سیب زمینی و وسیله و دام آرمان و 300 دقیقه چی شدی؟ چرخش داخل دکور بیرن با وسیلهش داخل یخچال بیرن دش برشو صدیقه؟ ها دمش آرمان گفتم برشو زینب نری بیوی چرا بس نه اصلا به این وسیله مورد نیاز خمونه چه دیره جو برشو صدیقه یعنی چه کاری چه تا انجام میدی؟ خمو آدم نیستیم اصلا ما هیچی خیلی خمو بخریم تی چیزی برشو صدیقه؟ زینب سراغ دمه بابالا سلام سیتی برام بالا خمو آدم اینو احتیاج داری خمو آدم نیازه ضروری زنده خمونه
زنه چند تا سیب زمینی به اضافه چفشی بین چفشه و دردیش کنی خرده مدام شما اون یه روز آقا مهندس خواست رفت یه جایی که همون چفشگیش قبلا دامد میخوام بردارم شو داخل دکور تو سی باطنی کار کنی اصلا داش میکنی الان اصلا خود به تیر خطر هم زور لشت داخلی خونه وایسادی صدیقت کارامونو چی بیا که بهش میکنه یا نکنه خب زینب یه واسه بیش از اندازه خیلی از حد چی؟ نتا بیازی میگه اسلام بیازی میگم یه هر لحظه بود صدیقه ارجرده بیتو یه روزی برجرده برادرش از زیر چردش سرم برجرده هم برجرده شاید واقعا تزیره نبود زینب کمچ میکنه و درد مخره منی شاید یه روزی برجرده برجرده خود اگر پول داری اگر هر وسیله داری مورد نیازته خود به سود باش هیچ به وسیله تو داخل یخت حال و چفر لقمندش داخل کمود بیرون نباری برسیسه یه سایل برادرش میتونه چفشدن برادرش به تو هیچ رفتی نداری سیستم مدرک نهار اگه بخواستش برادرش از این میچشه سرده فهمی؟ بلکن خیلی پر رو بری چی خیلی پر رو بری؟ چیزی که الان داخلی خونه سرپیچی کنی و همه چی بچی که میفهمی؟ دستم چش بلکن بشی سرزاد بلکن زنه باش حامله چیزت میگم بلکن دستم دستم بلکن من دوستان نیرم چه سرانه بری بالا دستم من بلکن رفتم دارگاه چند سرانه بو بالا دیروز بعد اختار دادی گفتم سری کاری انجام میدی دیروز بعد گفتم یا نه گفتم زینب به سال دیروز گفت به تو ربطی نه برادرش از دوستش براش از این چش سرای فهمی؟ میخوام که من صدیقه نکنم زورت یا اگر وسیله داری برای که بچش کن گیش به وسیله لقای مهندسن به مورد نیاز خمونه بری نفر دستی چه؟ زینب دخفه چند تا وسیله تنف ثروتمند میکنیم من سرانه کنیانه کنه چیزی که الان هیچ سایت تو بوده بلکه دست من دیروز مهندس به دارت رسید فهمی الان نیرم چه به دارت رسید سر زاد بشی زرایم الان اختارتی دم الان اختارتی دم سیختم بسیار خود سی آینده خود بسیار خود نجرم بود دنیا جریان مهندس این موضوع رو بفهمه دنیا بلا سرتیاره من قبلا من کوبیرم فهمم چه در چشی کنم تو نرفتی من کو زندگی کنی فهمی؟ ها؟ به کار اشتباهی انجام میدم چون برم داخل کوزه فهمی؟ نه ذات خوبه اجبرای داخل کوی فهمی باردن این سنم خیلی برم برخورد کنی سیاقای مهندسیگان ذات این نیسته گم خیلی زندروردی تنه هم خیلی زندروردی بلکن تنه باید بفرستم سر مدت باب دوانه چون بلکن نخدی آیم نیا بوی تنه هم فکر کنم باید بفرستم زایش چه صدیقه رفته لیاقتت همینه چه آقای مهندس از ریکم تسرم وای به حالت زینب اگر سراب در بیا یا چیزی مهندس بفهمه یا منه بطیر نکنه رقب حساب در رسول کسی چه باید الان ایدون خط نشون بچشم من آمدتو خط نشون گمو روزی چه صدیقه برجشت اجایه چلمه سی مهندس بگوی یا من کمه صدیقه چرا زینبای ما الیتی کمه چشمی کنم دونم چه خواهر مهندس یه روزی اجر صابیونه بلوم کن چون منه بلوم کمش ممکنه به خاطر الان ایتونه با برخوردی کنی بلوم کن اگر موضوع آقای مهندس بفهمه ذات همون ذات همونه بگه الان تا این خط نشون ششی چه برای بالا بلوم کن به هیچ وقت میفهمه چون چه چلی هیچ چلی میتیله نیامده سی شم میگوی چه به همین خیال بمون اگر بخیلی پیش برای ما همه چیز این سمودت و خوبی باد رفتار چون با حامله نیرون کارکی نیسی وای به حالت اجایه چه مثلی مهندس بگوی ما قصد دارم چه صدیقه روزی اجاره کمچ میوتی کنه و در میخوری ایفهمی؟ زنه واقعا حال هم زی برو بای زینب وای به حالت اجایه چیزی مهندس بگوی اوسه دونیت بلا و سرتیان ایتنا زور دستت نچه چی تن فشار دسته بود فهمی؟ هیچ چیزی مهندس نگوی فعلا آری هر زور هم با اون برخورد کنیم مش بیش بتیمی الا بیت آقای مهندس خوش برجرده خوش دون حساب ترستوی برسه اولندش دومندش هم ریاضی خلام هم نگاه خوش فهمی این کار شتی کنی و همه وسیله خونن کلان هی بدی راستی صدیقه هر چه نابو ایفهمی الا سبکار زینبای به همین راحتی خیلی زینبای حق نرسی مهندس بگوی روزی صدیقه وجهش اجرتستی مهندس بگوی روزی صدیقه وجهش چیره مهندسی صدیقه گوی هیچ که بچهش نشدی تا بسانت و خطه ایدو بکنه در
تحق نرولی وای به حالت اجا مهندس بفهمه چنایی که من چه سریقی کنم میشه خودمون خود رو بیده باید حساب تو برسم همیتونم بره بیکنم عوضی طرز برخورد با منه به خاطر صدیقه هم کسی که ما اتنا اذیت موچه اذیت کرده ما سرا الان کل وسیله خونه نه در هی فرستی برسی صدیقه عوضی الان ماستی مهندستگان خوشی فهمه باید حساب تو نبرسه تنا اذیت که سرا همیتونم بره میکنه الان سنشیتونه با اون برخورد شدی تقاس شد پسید پیچی کنیم همین راحتی الان سب کن سیب دارم هر چی وسیله داخل خونه هر روز خراچیل صدیقه با بیرنه صدیقه چسی بیچیمان از ریکه سرا چسی بیچیمانی ما با ما برخورد شد الان به خاطر صدیقه تن با اون برخورد که اینا بکتا آقای مهندس بیا یا خوش یا مو بالاخره چی مو یا خوشی فهم یا مو این قضیه نستشی کن هر سیگون کوتا برایتی لازم حساب ترس خاطر صدیقه اصلا اشتباه کردم چون رفتم از زینب گفتم من سایب دامه آرمان بستی بود صدیقه هر سیاست خم اشتباه خمی الان نشستی که تا مهندس سیاسی مهندس نکن اشتباه چیم سخم مقصر خمی گستنده؟ ها؟ گستنده؟